سالهای چهارم دانشکده که بودم یه آتلیه‌ای رو با دوستان سر چهارراه امیرکرم باز کردیم که آموزش نقاشی میدادیم. تا کی ادامه داشت؟ اون آتلیه هم 2 سال ادامه داشت و من تو این مدت وارد کار چیز شدم. تو سازمان ملل یه دفتری داشت ارتباطات عمرانی، به عنوان شف آتلیه اونجا کار میکردم. بعد یه حقوق خوبی هم میگرفتم. سازمان ملل 3 سال بودم. همزمان با اون اداره زیباسازی شهر تهران تأسیس شد که اونجا هم دوباره منو خواستن به عنوان شف آتلیه. بعد چه سالی بود؟ سال 54 اونجا بودم. 56 فوق لیسانس گرفتم از دانشکده هنرهای تزیینی و فرهنگسرای نیاوران میخواستن افتتاح کنن که آقای فیروز شیروانلو اومد سراغ من که آتلیه گرافیک و چاپو من اداره کنم، که دیگه رفتم فرهنگسرا. همزمان شد با دوران سربازی که منو مأمور خدمت کردن از سربازی به فرهنگسرای نیاوران. تا بعد انقلاب تو همین شغل بودم که سال 58 یا اوایل 59 بود که اداره ارشاد اسلامی جای فرهنگ هنر رو گرفت. دیگه ما رو کارمند اداره ارشاد کردن. فرهنگسرای نیاوران این نمایشگاهی آقای فیروز شیروانلو از اسپانیا آورده بود که نقاشای مشهوری مثل خنوس و نارانخو و اینا توشون بود که شهرت جهانی دارن. این نمایشگاه درست خورد به بحبوحه روزای انقلاب، شهریور 57. 2-3 تا نمایشگاه همینطوری بود. یه نمایشگاه قبل از اون از هند آورده بودن، نقاشی مدرن هند، که میگم کارهای تبلیغی و چاپیش و اینا رو من انجام دادم. مخصوصا نمایشگاه که از هند آورده بودن خیلی بازدید کننده داشت. یه بروشوری همون موقع یه کاتالوگی چاپ شد. بعد دیگه فرهنگسرا بعد انقلاب دیگه ول شد. تا سال 61 یا 2 بودم. بعد اومدم مرکز هنرهای تجسمی به عنوان کارشناس امور هنری. یه 3 سالی اونجا بودم. بعد اومدم موزه هنرهای معاصر. نمایشگاه‌های بزرگی مثل سهراب سپهری که 2 تا 3 تا نمایشگاه تو موزه من از کارهای سهراب سپهری جمع آوری کردم گذاشتم. نمایشگاه پزشنیا، هوشنگ پزشنیا، اونم من جمع آوری کردم گذاشتم. آقای پاک بازم متن و کتابش رو ردیف کرد. بعد یه نمایشگاه بزرگی رو برای پرویز تناولی تو موزه مدیریت کردم، انجام شد. دیگه در اکثر بی‌نال‌های نقاشی و مجسمه و سفالگری و اینا دخیل بودم، یا به عنوان دبیر یا به عنوان مدیر کار کردم. فکر می‌کنم موزه در دوران جنگ و اینا خیلی می‌اومدن که گروه‌هایی استفاده کنن. حتی یه دفعه اومدن که اینجا رو میشه بیمارستان کرد و اینا، که ما از جمله کسانی بودیم که مقاومت کردیم، نذاشتیم. آرشیو موزه رو نمیذاشتیم کسی ببینه، چون همه تبع انقلاب بالا بود.
زنی میرفت که کارا رو دستکاری کنن. ما 6 تنگ حواسمون بود که این آرشیو موزه حفظ بشه. اوایل انقلاب 2-3 تا کار رو معدوم کردن. همین گروه هایی که میمدن به عنوان مسئول و اینجور چیزا دیگه. یه کار امریکایی بود، اون یادمه که یه زنی لخت وایستاده بود، کار رو از گنجینه کشیدن بیرون و خوردش کردن. کار رنوار اینا رو ما مخفی کرده بودیم پشت کارا که کسی نبینه. سالها این کار رنوار در حقیقت بسته بود، اصلا کسی نمیدید. بعد سالها من تونستم از آرشیو موزه کارهایی رو بیارم بیرون، تو گالری های موزه نمایش بدم. بعد یه سری کار از ارگان های مختلف که ورد شده بود، کارهای مشهور بین المللی و اینا بود، اونا رو یه نامه اون موقع از مهندس موسوی نخست وزیر بود، یه نامه گرفتیم از طریق موزه، رفتیم یه سری این کارها رو جمع آوری کردیم، آوردیم تو گنجینه موزه. کارهای سهراب بود که از آرشیو رادیو تلویزیون گرفتیم. کاری از پیکاسو و براک و اینا بود، از کانون گرفتیم و جسته گریخته کارایی هم از این ور اون ور گرفتیم. همیشه دلم میخواست موزه مدیر تحصیل کرده و با سوادی داشته باشه. متاسفانه 13-14 تا مدیر اومد رفت تو موزه، به غیر از 1-2 تاش بقیه‌اش اصلا آشنا نبودن با این مقوله و این سالها کار کردن تو موزه خیلی سخت بود. از طرف معتقد به کار خوب بودیم، از طرفی هم فشار این مدیرای ناآگاه اذیتمون میکرد. هیچ آثاری از موزه دستکاری نشد تو این دوران تا وقتی که من بودم. تنها کاری که اونجا جابجا شد کار دکونینگ و مومنتری دکونینگ و با شاهنامه شاه طهماسب رو عوضش کردم که اونم من موافق نبودم، چون در حقیقت ما یک اینی میمونه که تازه عروسی رو دادیم و یک پیرزنی که مادر بزرگمونه گرفتیم. از نظر که اون مادر بزرگمونه این نقاشی و میاتورا خیلی دلچسبه، ولی بومنتری کار دکونینگ یه کار مدرن بود و مخصوص برای موزه معاصر خیلی مفیدتر بود، چون ما میاتورا رو اصلا به موزه معاصر نمیاد، هنر قدیمی ایرانه، بیشتر به موزه رضا عباسی میخوره. قبل از انقلاب تو مدرسه عالی ساختمان یه دوره 2 ترم طراحی درس میدادم. بعد انقلابم اوایل انقلاب دانشکده هنرهای تزیینی درس چاپ دادم و اونم حدود 2 ترم 3 ترم. بعد همیشه یک آموزشگاه، یک کلاس نقاشی داشتم که تا سال 81-2 هم فعال بود. سال 84 که بازنشسته شدم بعد اومدم این گالری رو اجاره کردم، ساختمون و طبقه رو اجاره کردم و تبدیل به گالری کردم. از اون تاریخ به بعد 2 سری کارا رو معرفی کردم، یه سری کار نقاشان شناخته شده رو و یه سری هم جوونا رو معرفی کردم و این سیاست کارم هنوزم که هستش. حتی یه سری نمایشگاه با موضوع تو این گالری میذارم که کمتر تو گالری های ایران مرسومه. مثلا یه دفعه طبیعت بیجان، یه دفعه فیگور، یا مثلا کار آبستر، کار انتزاع. آخرش هم چند نگاه به طبیعت بود که باز 10-12 نفر بودن که نمایشگاه گذاشتم. در حقیقت وقتی من نمایشگاه میذارم اون لحظه است که
دوست دارم که کارام دیده بشه. یعنی کارهایی که حسایی که داشتم، دورانی که داشتم به نمایش میذارم. دوست دارم بیننده ها رو شریک بکنم در حسم، در اون بازتاب حسم. اولین نمایشگاه انفرادیمو توی خانه آفتاب، یه گالری بود که روبروی دانشسرا تو خیابان روزولت که مال فرهنگ و هنر بود. اولین نمایشگاه انفرادیمو اونجا گذاشتم که یه سری کار آبرنگ و گواش بود. چه سالی؟ سال 47 یا 8. ایام دانشگاه غیر از اون یک نمایشگاه بازم نمایشگاه گذاشتیم؟ بعد تو نمایشگاه‌های گروهی سالانه دانشگاه شرکت می‌کردم. بعد یه نمایشگاه 3 نفری هم من و ایوب برادرم و برادر بزرگم داوود ستایی در گالری قندریز گذاشتیم.